دو نکته قبل از این که بخوایم ما شروع کنیم مونتاژ موتور تیویتری رو، این که چرا اصلا ما رو استند نبستیم. به خاطر اینکه سیلندر این ماشین ها دو تیکه است و این دو تیکه بودن مجبور میشیم که ما اول پایین رو تکمیل کنیم، میلنگ اونجا بزنیم، بعد بقیه کارها رو روی استند انجام بدیم. و خلاصی های ما یاتاقان ها رو با پلاستیکش گرفتیم، الان فقط میخوایم اسمبل کنیم. سس مخصوص درست. پاشید. توی این موتور به خاطر اینکه این نکته خیلی جالب داره، به خاطر اینکه میلنگ نوع، سیلندر نوع، خیلی از خلاصی ها تقریبا درست گرفته شده، ولی یه نکته خیلی مهم با توجه به اینکه سیلندرهای الان کیفیتشون به شدت پایین هست، حتما نیاز به ثابت تراشی داره. جایی که میلنگ میشینه 99% ایراد دارن. قبل از اینکه ببندید حتما به تراشکار باید بگید که این خلاصی و ثابت تراشی رو برای حتی میلنگ نو هم انجام بدید. چه کپایی گذاشتیم به صورت حلزونی طور سرخش میکنیم به این صورت بسته میشه. و یکم مهمترین نکاتی که داره اینه که باید 20 نیوتن متر اول طبق کاتالوگ خود موتور کشیده بشه با دستگاه تورک متر، بعد 44 درجه 2 مرتبه پیچ ها کشیده بشه.
تورک متری که برای اینا استفاده میشه اینه، نه این. عوامل پشت صحنه اینه به من دادن. درسته این عدد روی این هست، ولی این عدد هم روی 20 هست، روی این هم هست. ولی مهم اینه که تورک متر رو در کجا استفاده کنیم. اندازه تورک متر مهمه، چون فشار و گشتاوری که ایجاد میکنه متفاوته نسبت به این. متوجه شدین؟ بله. کلاً توی چرخ کردن هیچ وقت کم نشه، چون این باعث میشه که قطعه در هیچ شرایطی آسیب نبینه. یه نکته خیلی جالب داره، رینگ های روغن هم جهت داره. حالا ما که الان داریم جمع میکنیم، ولی خیلی دوست دارم ببینیم که نظر شما درباره جهت رینگ ها چیه و وقتی میگیم جهت داره منظورمون چی و کجا میشه فهمید که جهتش به چه صورته. مثل رینگ های در واقع میشه کمپرس هیچ نشانی نداره، ولی چجوری میشه بفهمیم که جهت رینگ چجوریه؟ حتی توی فیلم به یه حدودی نشون دادیم، ولی شما به ما بگید. این جهت رینگ الان روی کمپرس نوشته هاست یا لبه است. حالا بیشتر موقع به نوشته در نظر بگیرید راحت تره تا اینکه لبه رو متوجه بشید. نوشته ها همیشه باید رینگ کمپرس به سمت بالا باشه. اما ترتیب این شیارهای رینگ هم ببینید الان مشخصه کامل، نوشته به سمت بالا و این راحت هم جا میده. این روشی که ما میذاریم بدون هیچ آسیبی به این جا میده. کلا ترتیب رینگ حالا بستگی به هر موتوری فرق میکنه. ما به این صورت به صورت 10 2 4 8 رینگ ها رو جا میزنیم که در هیچ شرایطی با توجه به شرایط موتور رو هم قرار نگیره.
داریم سیلند 1 و 4 رو جا میزنیم و یه نکته مهم اینه که خب میدونید دیگه تیرکری بر پایه بوش پیستونه. خب اورینگ میخوره. حالا چون میگم این سیلند نو هست و تمام تولرانس ها رعایت شده، با همین این داستانا ما همه رو چک کردیم که یه موقعی خدای نکرده مشکل از در واقع ریختگری یا تولید سیلند نباشه، چیزی که صاحب خودرو بخواد به مشکل بخوره حداقل تو این قضیه. ما همه با این که میگم همه چی این ماشین نو هست، ولی با ابزارهایی که داریم قطعا همه رو چک میکنیم. بوش اصولا چسب زده نمیشه، ولی ما به خاطر حالا کیفیت بد تولید سعی میکنیم که به هم اورینگ و یک چسب به شدت نازک، این چسب نازکی که من دارم صحبتش میکنم مربوط میشه به اینکه خدایی نکرده بنا به هر دلیلی یه مقداری نشست داشته باشه بتونه جلوی به هم خوردگی در واقع بوش رو بگیره و از آب روغن قاطی کردن جلوگیری کنه. بیا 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 بیا. آقا یه نکته ما یادمون رو الان بگیم، واقعا جمع کردن یه موتور درست خیلی دنگ و فنگ. یعنی این نیستش که شما فکر کنید که مثلا کلیپا می‌بینید تق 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 مثلا یه سیلندر جمع میشه، یه موتور جمع میشه. نه واقعا این نیست. اگر قرار باشه یک موتور درست کار کنه به اندازه 150 200 هزار شاید 250 هزار کیلومتر، باید خیلی تولرانس رعایت بشه تا اون چیزی که می‌خوای در بیاد. اینجا هم بگم ببین الان بوش نسبت به سیلندر، خب این فاصله باید هول و هوش 2 صدام باشه حد اکثر. این فاصله البته بدون اورینگ باید 2 صدام باشه. این فقط با خطکش‌های اندیکاتور و ساعت اندیکاتور به وجود میاد. اونجوری ببینید با ابزار مخصوصه. این نیستش که فکر کنید چش الان شما با چش اگه نگاه کنید چون زیرش اورینگ داره قطعا هول و هوش 6 تا 7 صدام بالاتر وایستاده، ولی بدون اورینگ باید حد اکثر 2 صدام باشه که موقعی که با سرسیلن بسته میشه میچسبه به کف. یکی از دلایلی که و به شدت هم مهمه این ماشین رو واشر میزنن همینیه که متاسفانه خیلی از مکانیک‌ها و شاید جرأت میگم تراشکارها رعایت نمیکنن. یه خطکش میذارن زیرش چیزی میذارن میگن درسته، در صورتی که این اگر نشست کرده باشه شما هر 2-3 ماه باید هی واشر عوض کنید. حتی اگه بهترین واشر رو دنیا هم بذارید باز هم ماشین واشر. یکی از چیزای جالبی که هست حالا که دارم انجام میدم بگم، به خاطر دو تیکه بودن سیلندر این ماشین، تورک کشیدن این ماشین یکم در واقع این موتور انجین یکم قلق داره. یعنی قلق داره که باید حوصله کنه، چون باید یه مقدار میلنگ همش در جاش تکون بخوره. از اونم چون اینا بوشه باید حتما بوش بند ببندی، جایی یکی بوشو نگه داره که یه موقع خدا نکرده جاش در نیاد. چون که این پیچا هم هول و هوش 50 تا ما میکشیم، بستگی حالا داره به شاتونی که داریم استفاده میکنیم، نو باشه، اروپایی باشه یا استفاده شده باشه، این تورک یه مقدار تولرانسش تعیین میکنه. بیا بیا بله. Yeah. Yes. Yeah.
به سراغ من اگر میایی نرم و آهسته بیا، مبادا که ترک بردارد این تخم تنهایی من. دارم فیلم میگم مدرسه. بیا خوش آمد. شده برو. یکی از چیزهایی که حالا توی این سرسیلند حالا ما سعی میکنیم توی در واقع میشه گفت این موتورها بیشتر توضیح بدیم که اصلا چجوری میشه یه سری چیزا رو فهمید. یه روش خیلی ساده داره برای کش اومدن پیش‌ها. شما هیچ ابزاری ندارید. شما دو تا پیش‌هایی که هم سایز هم اندازه هم هستن رو به این صورت روی هم که قرار بدید. اگر رزوه کش اومده باشه توی یه بخشی از قسمتاش رو هم نمیشینه. و یه نکته دیگه هم که اینجاست، میتونید این دو تا هم رو هم قرار بدید و ببینید که پیچ کش اومده یا نه. الان این رو اگه نگاه کنید این پیچ نسبت به اینور کش اومده و توی رزوه هم تقریبا معلومه. ببینید این توی رزوه هم قسمت آخر این پیچ رو نگاه کنید تقریبا معلومه یه مقداری کش اومده. پس این عملا این به درد نمیخوره، باید عوض شه. پیش داریم؟ اصلا اومده از این دیگه بکنم. قبل از اینکه ما انگشتی ها رو صفر کنیم و پیش سرسیلند رو ببندیم، خب پولی سرمیتوب ها رو میبندیم، کش میکنیم که قفل کنم که حدودی تقریبا تنظیم باشه. این رو صفر میکنیم که سوپاپ به سر پیستون برخورد نکنه و بعد پیچ ها رو میبندیم و ترکشون رو میکشیم. هرچی دعوت کنیم خب؟ میشه این کو استاد یه دستی میزنم.
میتونی بگه دلیل بستن این پیچ چیه؟ از اول از پیچ کی پیچ هست؟ بریم بگیم چیه؟ چپ نکنم. جمع کردن این موتورم تموم شد. یه تیرکری کاملا استاندارد جمع شده. خب دیگه میمونه دورچین و متعلقات که بعدش هم توی اتاق نصب بشه.